کتاب نیروی اعتماد به نفس، نویسنده برایان تریسی، فصل 5. از توانایی‌هایتان به نفع خود بهره ببرید. من آموختم که موفقیت با تعداد مقام‌هایی که در زندگی کسب کرده ایم اندازه‌گیری نمی‌شود، بلکه با مشکلاتی که در مسیر موفقیتمان بر آنها فائق آمدیم سنجیده می‌شود. اعتماد به نفس به موازات عزت نفس، کامیابی‌ها، سعادتمندی‌ها و بالاخره آنچه در زندگی انجام می‌دهید رشد و حرکت می‌کند. هرچه اعتماد به نفس شما بالاتر باشد، بیشتر دست به کارهای جدید خواهید زد و به واسطه قانون میانگین‌ها به موفقیت‌های بیشتری دست خواهید یافت. هرچه اعتماد به نفس شما بیشتر باشد، کمتر در معرض شکست و ناامیدی قرار خواهید گرفت. هرچه اعتماد به نفس بیشتری داشته باشید، امکان زندگی طولانی، پربار، هیجان انگیز و سرشار از ثروت و رضایت و موفقیت برای شما بیشتر خواهد شد. منظور و مقصود اصلی این کتاب رسیدن به این اهداف است. یکی از نقاط شروع برای ایجاد اعتماد به نفس جایی است که شما نیروی فوق‌العاده توانایی‌ها و برتری‌های شخصیت خود را به رسمیت بشناسید و بدانید که به واسطه این نیرو می توانید تقریباً به هر چه که می خواهید دست یابید. شما خارق‌العاده هستید. امکان اینکه کسی دقیقاً ترکیب توانایی‌های منحصر به فرد، استعدادها، مهارت‌ها و توانمندی‌های شما را در جهان یک جا داشته باشد، 1 به 50 میلیارد است. هیچ کس، حتی خود شما، آگاه نیستید که چه توانایی‌های حیرت انگیزی در شما نهفته است. تنها چیزی که ما به درستی می‌دانیم این است که هر موفقیت شایان توجهی که در زندگیتان به دست خواهید آورد، حاصل شناخت نیرومندترین عرصه‌های وجودیتان و بهره بردن از آنها و به کار گرفتن آنها در هر موقعیت و اوضاع و احوالی خواهد بود. عرصه برتری‌های شما. هر کس در یک یا چند عرصه برتری ذاتی دارد. اگر افراد به درستی از این برتری‌ها بهره بگیرند، امکان انجام هر کار و رسیدن به هر چیز و زندگی به هر نحوی که می‌خواهند برایشان امکان پذیر خواهد بود. هر فرد به واسطه سالها تحصیل و کسب تجربه شرایطی را برای خود فراهم کرده که از دیگران متمایز است. زنان و مردانی که بیشترین توفیق‌ها را در هر زمینه‌ای داشتند، بیشک افرادی بودند که برای شناخت نقاط قوت و برتری‌های وجود خود زمان کافی صرف کردند و به طور مداوم از این جنبه‌های شخصیتی خود بهره جستند. پیشتر گفتیم که زندگی ما مطالعه و بررسی یک سلسله توجهات است. هر چیز که توجه شما را به خود معطوف کند، قلب شما را نیز در همان مسیر حرکت خواهد برد. افراد، اشیا و اتفاقاتی که توجه شما را جلب می کنند، به نحوی نشان دهنده آرایش ذهنی شما هستند. اموری که توجه شما را بیشتر از بقیه به خود جلب می کنند، کارهایی هستند که باید بیشتر در زندگی به آنها بپردازید. عرصه درست را انتخاب کنید. در یک تحقیق بلند مدت در مورد 1500 زن و مرد که فعالیت کاری خود را با بلند پروازی و اشتیاق آغاز کرده بودند، این نتیجه حاصل شد که تنها 83% آنها در طول زندگی به ثروتی قابل توجه دست پیدا کردند. هنگامی که مجدد به زندگی این افراد رجوع شد و برخوردها و رفتارهای 20 ساله آنها مورد بررسی قرار گرفت، محققان متوجه این نکته شدند که تمامی افراد موفق گروه در یک وجه اشتراک داشتند. همگی آنها عرصه‌هایی را برگزیده بودند که از فعالیت در آن لذت می‌بردند و بدین ترتیب مجذوب کار خود شده بودند. آنها به کار و فعالیت در زمینه‌هایی پرداخته بودند که بسیار به آنها علاقه‌مند بودند و به همین دلیل تمامی توجهشان به همین دلیل به آن کار معطوف شده بود.
سپس تصمیم گرفته بودند که از صمیم قلب و با اعتقادی راسخ به افرادی بهتر و برتر در زمینه کاری خود تبدیل شوند و توانایی‌هایشان را در راه رسیدن به موفقیت افزایش دهند. به همین دلیل همگی آنها از توانایی‌های خود سود جسته و با گذر زمان زبده‌تر و موفق‌تر شده بودند. در نهایت نتیجه این مطالعه این بود که موفقیت و کامروایی زمانی حاصل می شود که افراد کاملاً دل مشغول اهداف دیگری هستند. هدف این افراد در این تحقیق صرفاً کسب ثروت نبوده، بلکه یافتن عرصه‌های کاری مورد علاقهشان را هدف قرار داده بودند. سپس با تمام وجود خود را وقف انجام کارشان کرده بودند. به دنبال این مراحل ثروت خود به خود حاصل شده بود. خوشبختی و رضایت. صورت دیگر این معادله این است که اگر شما راهی برای بکارگیری توانایی‌های انسانی خود در کار و زندگی پیدا نکنید، هرگز احساس خوشحالی و رضایت نخواهید کرد. در کتاب کار کردن اثر ترکل آمده است که بیش از 80% آمریکایی‌ها باور دارند از تمام توانایی‌هایشان در کار و حرفهشان استفاده نمی‌شود. آنها ممکن است به کاری اشتغال داشته باشند و حتی تا حدی معقول حس رضایت نیز بکنند، اما عمیقاً و در درون احساس می‌کنند که اگر شرایط و فرصت‌های مناسب‌تری می‌داشتند، می‌توانستند بیش از اینها از توانایی‌هایشان بهره ببرند. شاید گاه چنین حسی به خود شما نیز دست دهد. این حس ناخشنودی الهی نامیده می شود. این حسی حاکی از ناآرامی و نارضایی است که به دلیل فقدان چالش‌های کافی در عرصه کار به انسان دست می‌دهد. برای بهره بردن از درجات بالای اعتماد به نفس و عزت نفس، شما باید در محدوده بالای حباب توانایی‌های خود فعالیت کنید و مدام در حال گسترش و ارتقاء توانایی‌های خود باشید. شما باید این حس را داشته باشید که هر روز به واسطه چالش‌های کاری خود در حال رشد و فراگیری هستید. در غیاب این چالش و رشد همواره درگیر نوعی حس ناخوشایندی آزاردهنده هستید و این هشدار خوب و مفید است. ناخشنودی و نارضایتی تقریباً همواره با تغییراتی سازنده همراه است و این تغییرات به نوبه خود موجب می شود شما وارد فرایند رشد شوید. زندگی بر پایه ارزش‌ها. در فصل نخست ما در مورد اهمیت ارزش‌ها و ارتباط آن با اعتماد به نفس صحبت کردیم. زنان و مردانی که ارزش‌های روشن و شفاف دارند و مطابق با برترین آرزوهای خود زندگی می‌کنند، کسانی هستند که دارای اعتماد به نفسی عمیق و سرشتی نیک هستند. همچنین متذکر شدیم که درستی و صداقت از بالاترین ارزش‌هایی هستند که شما می‌توانید در وجود خود داشته باشید. درستی و کمالجویی تمامی ارزش‌های خوب دیگر را به همراه می‌آورد. درستی و صداقت یعنی در هیچ شرایطی آنچه را که درست می‌پندارید زیر پا نگذارید و فدا نکنید. درستی و صداقت لازمه مطلق بهره جستن از نقاط قوت شماست. بدین معنا که شما باید بیش از هر چیز صادقانه خود را ارزیابی کنید و تصمیمات خود را بر پایه این حقیقت قرار دهید که انسانی فوق‌العاده هستید. احساسات شما راهنمای بسیار ارزشمند برای تصمیم گیری ها و عملکرد شما به شمار می آید. آرامش خاطر و رضایتمندی دقیق ترین و اساسی ترین نشانه هایی هستند که به شما یادآور می شوند در مسیر درست زندگی خود قرار گرفته اید. شهامت ضروری است.
شهامت مهمترین صفتی است که در کنار درستی و کمالجویی می‌تواند شما را به خوشحالی و اعتماد به نفس راسخ برساند. اگر راستی و درستی به معنای صادق بودن با خود باشد، شجاعت و شهامت به معنای توانایی ذهن شما برای پیروی از آن چیزی است که قلبتان می‌گوید. شجاعت یعنی توانایی کنار گذاشتن تمامی ملاحظات دیگر به قصد پایبند ماندن به حقیقتی راستین که در درون وجود شماست. چرچیل گفته است شهامت حقیقتاً برترین فضیلت هاست، چرا که تمامی فضایل دیگر به آن وابسته است. شما اکنون می‌دانید که ترس بزرگترین و یگانه دشمن اعتماد به نفس و خویشتن دوستی است. موضوع این نیست که انسان‌ها نمی‌دانند چه کاری صحیح است، بلکه معمولاً ترس آنها از پیروی و تبعیت از خواسته قلبیشان است. اما اگر شما نهال همت و شجاعت را در خود بکارید، به مرور بر ترس‌هایتان نیز فائق خواهید آمد. در سایه شهامت تمامی درهای جهان به روی شما گشوده خواهد شد. اعتماد به نفس شما افزایش خواهد یافت و به نقطه‌ای می‌رسید که هیچ حد و مرزی برای شما متصور نخواهد بود و به آنچه پیگیر و خواهانش باشید خواهید رسید. از قلب خود پیروی کنید. یکی از بزرگترین نقاشان مکتب امپرسیونیسم مردی بود به نام پل گوگن. او در پاریس زندگی می‌کرد. عائله‌مند بود و سالها در اداره پست محلی کار می‌کرد. گوگن معمولاً شبها به کافه‌ای می‌رفت که پاتوق نقاشان امپرسیونیست پاریس بود. او در آنجا با آنها معاشرت می‌کرد و هر سؤالی داشت از آنها می‌پرسید. او شیفته نقاشی بود. نقاشی تمام فکر و ذکرش را به خود مشغول کرده بود، ولی با وجود عهدهداری سرپرستی یک خانواده و داشتن یک کار تمام وقت، هیچ راهی برای پرداختن به بالاترین علاقه‌اش یعنی نقاشی پیدا نمی‌کرد. اما یک روز او کاری کرد که همه را شگفت زده کرد. او کارش را که بازرسی اداره پست بود رها کرد و خانواده‌اش را ترک گفت و به سواحل جنوبی جزیره تاهیتی نقل مکان کرد. گوگن در آنجا نقاشی را شروع کرد. البته در ابتدا کیفیت کارهایش چندان چشمگیر نبود، ولی به تدریج و با ممارست در کار خود مهارت پیدا کرد. نقاشی‌های او امروز صدها و بلکه میلیون‌ها دلار ارزش دارد و آثارش در بزرگترین و معروفترین موزه‌های جهان به نمایش درآمده است. از نظر بسیاری از کارشناسان او از بهترین نقاشان 3 دهه اخیر است. گوگن نیز به نوعی به مادر بزرگ مومز شباهت دارد. او نیز نهایتاً به دنبال خواسته قلبیش رفت و بر کاری متمرکز شد که سالها در اشتیاق آن می‌سوخت. با خودتان صادق باشید. پیروی از خواسته قلبیتان مستلزم ایجاد تغییرات چشمگیر در زندگی و در روابط شماست. کاری که باید انجام دهید بسیار ساده است. ابتدا باید با خودتان صادق باشید و خود را همان گونه که در واقعیت هستید ببینید. سپس شهامت آن را داشته باشید که تمام توان خود را در راه این مسیر صرف کنید که بتوانید بر نقاط قوت و توانایی‌های برجسته خود متمرکز شوید. با انجام این کار شما به زودی در خواهید یافت که بهترین تصمیم زندگی خود را گرفته اید. هر انسانی در این جهان نیروها و توانمندی‌های عظیم منحصر به فرد خود را دارد و به این جهان آمده است تا با احاطه و اشراف بر این توانایی‌ها برای خود و دیگران به نحوی مفید واقع شود. داستان زندگی زنان و مردان موفق تاریخ معمولاً حکایت کسانی است که توانایی‌های خود را کشف کرده و از آنها در حد اعلی استفاده بردند. چرچیل سیاستمدار
و سخنوری بزرگ بود. فلورانس نایتینگل سازمان دهنده و یاری رسانی خارق‌العاده بود. فلورانس چودویک شناگری بی‌نظیر بود. آبراهام لینکن انسانی آینده نگر، سیاستمداری توانا و دلسوز و رئیس جمهور نمونه بود. مادر ترزا انسانی سرشار از عشق واقعی با ظرفیتی پایان ناپذیر برای حمایت و غمخواری و تیمار انسانهای بیمار و ناتوان بود. شما می توانید در اطرافتان زنان و مردانی را ببینید که استعدادهای خاص خود را به موقع مانند گرفتن یک پاس خوب در بازی فوتبال در اختیار گرفتند و به قصد زدن گل به سمت دروازه زندگی خود حرکت کردند. اگر شهامت رفتن در پی خواسته قلبی خود را داشته باشید، شما هم می توانید به همین توانایی‌ها دست پیدا کنید. جبران ضعف‌ها. هیچ مبحثی در مورد توانایی‌های بدون صحبت از ضعف‌ها کامل نمی‌شود. انسان‌های توانمند نقطه ضعف‌های مهمی نیز دارند. در واقع در اغلب افراد نقاط ضعف بیشتر از نقاط قوتشان است. شما ممکن است تعداد انگشت شماری نقطه قوت داشته باشید، ولی قطعاً صدها نقطه ضعف نیز دارید. ضعف‌ها حقایقی اجتناب ناپذیر در زندگی همه ما هستند. همانطور که پیتر دراکر گفته است، تمام ابداعات و نوآوری‌ها می توانند به سادگی صورت بگیرند. اگر چنین نیست، قطعاً بی‌کفایتی انسان هاست. چیزی که ما همواره و بیش از همه در جهان با آن روبرو هستیم، ناتوانی و بی‌کفایتی است. مقصود دراکر قضاوت تند و بیرحمانه نیست. او انسانی واقع‌بین بود و بی‌کفایتی افراد را مطرح می‌کرد. او در بهترین حالت بیان می‌کرد که اغلب انسان‌ها در حد متوسط هستند و فقط عرصه ناتوانی‌هایشان متفاوت است. چالشی که در مورد ضعف‌های انسانی وجود دارد این است که اغلب افراد ناخشنود و ناموفق به این گرایش دارند که بر نقاط ضعف خود تمرکز کنند. آنها در دام این ضعف‌ها گرفتار می‌شوند و بیشتر بر بی‌کفایتی و بی‌استعدادی خود تمرکز می‌کنند. آنها فراموش می‌کنند که هر انسانی در خود توانایی‌های بیشماری دارد که کافی است آنها را تقویت کند و توسعه دهد و به واسطه همین نقاط قوت آنان می‌توانند به بسیاری از خواسته‌هایشان دست یابند. اما به جای تمرکز بر عرصه توانایی‌های بالقوه خود، بیشتر گرایش به تمرکز بر نقاط کمتوان و ضعیفتر وجود خود دارند. ایجاد استحکام و انعطاف پذیری. همه ما به نحوی با احساس حقارت و بی‌کفایتی بزرگ شده‌ایم. عزت نفس و اعتماد به نفس اغلب ما شکننده است. احساسات مثبت ما نسبت به خودمان بسیار آسیب پذیر است و به سادگی مانند حباب می‌ترکد. به منظور رسیدن به استحکام و استواری نیاز داریم تا زمان زیادی را صرف خودسازی کنیم، به خصوص در زمینه‌هایی که دچار اشتباهات بیشتری می‌شویم و فرصت‌ها را از دست می‌دهیم. هر انسانی مانند مجموعه‌ای از قله‌ها و دره‌هاست. شما توانمندی‌های بسیار و نقاط ضعف متعددی دارید و معمولاً در حد متوسط عمل می‌کنید. دراکر در جای دیگر نوشته است: هدف انسان در زندگی به حداکثر رساندن توانایی‌ها و حذف نقاط ضعف است. قانون تمرکز تأثیری بی حد و اندازه در چگونگی شکل‌گیری شخصیت انسان دارد. بر هر موضوعی تاکید و در هر عرصه‌ای مداومت کنید. در زندگی شما رشد خواهد کرد. انسان‌های توانمند و لایق کسانی هستند که بر نقاط قوت و توانایی‌های خود تمرکز کردند و انسان‌های ضعیف و ناتوان کسانی هستند که در بند نقاط ضعف و کاستی‌های خود مانده‌اند. شما همواره این حق را دارید که نیمه پر یا خالی لیوان را ببینید، ولی برای کسب
و تثبیت اعتماد به نفس بالا و موفقیت و رضایت حاصل از آن باید آگاهانه بر نقاط قوت خود تمرکز و به آنها تکیه کنید. شما مجموعه‌ای از منابع گوناگونی هستید. یکی از بارزترین صفات پیشتازان و رهبران جوامع این است که آنها خود را مجموعه‌ای از منابعی می‌بینند که در انجام امور مختلف به ایشان کارایی می‌بخشد، درست مانند یک وسیله یا ابزار که می‌تواند با استفاده از آن نتایج گوناگونی به دست آورد. یکی از بارزترین صفات پیشتازان و رهبران جوامع این است که آنها خود را مجموعی از منابعی می‌بینند که در انجام امور مختلف به ایشان کارایی می‌بخشد، درست مانند یک وسیله یا ابزار که می‌تواند با استفاده از آن نتایج گوناگونی به دست آورد. رهبران و پیشتازان قاطعانه و به نحوی خلل‌ناپذیر خود را وقف انجام کارهایی می‌کنند که در آنها توانایی و تسلط دارند و بر همین اساس می توانند تأثیراتی ماندگار بر جای بگذارند. آنها آگاهانه بر زمینه‌هایی تمرکز می کنند که به مدد استعدادهای خاصشان می توانند در آنها به موفقیت برسند. یکی از بهترین سوالاتی که می توان از خود بکنید این است که مکرراً از خود بپرسید من و تنها خود من چه کاری می توانم انجام دهم که اگر به نحوی از عهده آن برایم قادرم در وضعیتم تغییرات فوق‌العاده‌ای ایجاد کنم. در همین راستا قانون تمرکز نیز میگوید تمامی موفقیت‌های بزرگ جهان بر اثر تمرکز بر یک یا چند موضوع محدود در بهترین شرایط و به بهترین نحو حاصل شدند. موفقیت حاصل تلاش و مداومت در زمینه یک وظیفه خاص است و ارزشمندترین و مهمترین کاری به شمار می آید که تا نیل به کامیابی می توانید انجام دهید. تمامی پیشرفت‌های مهم بشر به دنبال یک دور تلاش‌های متمرکز و بی‌وقفه حاصل شده است. در عین حال مهم است بدانید حتی اگر شما تلاش کنید اما مسیر حرکتتان درست نباشد، محاصل هر فعالیت شما ناچیز نخواهد بود. همانطور که بنجامین تریگو مشاور نامدار مدیریتی گفته است، بدترین نوع استفاده از زمان انجام صحیح کاری است که نیازی به انجام آن نیست. ضعف‌ها و توانایی‌های خود را بسنجید. این مبحث ما را به موضوع ارزشیابی فردی بر اساس توانایی‌هایمان می‌رساند. زمانی که ما برای یک مؤسسه برنامه راهبردی طرح می‌کنیم، دائما با موضوعی به نام تمرکز بر نقاط قوت یا توانایی‌ها سر و کار داریم. سوال اساسی این است که این مؤسسه باید بر چه مبنایی متمرکز شود تا در یک بازار مملو از رقابت به نتایجی بسیار ارزنده و شگفت انگیز دست یابد و آیا اساساً قادر است این کار را بکند؟ بر فرض ما با این دیدگاه آغاز می کنیم که مؤسسه تعداد مشخصی از خدمات گوناگون را برای حضورش در بازار کار تعیین و عرضه می کند. ما معتقدیم هدف از راه اندازی کسب و کار به دست آوردن و نگه داشتن مشتریان است. کانون و محور برنامه ریزی و خدمات هر مؤسسه که به نحوی در تمام محاسبات آن نیز دخیل است، مشتری مداری یا حفظ و رضایت مشتری است. ما به صورت تجسمی مشتری را در مرکز قرار می دهیم و بر اساس خواسته ها و رضایت او تصمیمات راهبردی مؤسسات را اتخاذ می کنیم. بازدهی خود را افزایش دهید. مسئله حیاتی در برنامه ریزی راهبردی هر مؤسسه افزایش بازده سرمایه و دارایی آن شرکت است. این کار با تخصیص و توزیع صحیح سرمایه و در مسیری ممکن می شود که برنامه ریزی مالی درستی برای شرکت تعریف شده باشد. در هر کسب و کاری ما این کار را با
بنا نهادن ارزش‌های روشن و شفاف و پیشبینی دقیق وضعیت شرکت در آینده شروع می‌کنیم. سپس در اظهارنامه اهداف عینی و راهبردی و جایگاه شرکت را توضیح می‌دهیم و ثبت می‌کنیم. هر شخص حقیقی نیز می‌تواند همین روش را در مورد خود به کار گیرد. هدف از برنامه ریزی راهبردی شخصی توانمندسازی خودتان در افزایش بازدهی است. از آنجا که زمان برای شما در حکم عمر شماست و نیروی ذهنی، احساسی و جسمی شما ارزشمندترین منابع شما به شمار می آید. وظیفه شما برنامه ریزی و سازماندهی این نیروها به نحوی است که بیشترین رضایت و بازدهی را از به کار بستن نیروهای خود به دست می آورید. خودتان را متمایز کنید. هر مؤسسه، کالا یا خدماتی باید یک طرح فروش مختص به خود داشته باشد. این در حقیقت روشی کلیدی برای متمایز ساختن آن مؤسسه و محصولات و خدمات آن در برابر دیگر رقباست. معمولاً به این حالت برتری رقابتی اطلاق می شود. گاهی ما این حالت را عرصه مزیت نیز می نامیم. در هر حال نخستین چیزی که باید مشخص شود این است که یک شرکت محصول یا خدمات خاص چرا، کجا و چگونه از دیگر رقبای خود متمایز شده و توان جذب و حفظ مشتری را در این بخش بازار حفظ کرده است. آنچه در مورد رقابت در عرصه تجارت صدق می کند، در مورد شخص شما نیز صادق است. شما رئیس شرکت خود هستید. شما رئیس یا مالک زندگی خودتان هستید. شما مسئول خدمات شرکت زندگی خود هستید. شما کارمند خود نیز محسوب می شوید. مهم نیست چه کسی چک حقوق شما را امضا می کند. شما در واقع از نخستین روز اولین شغلتان تا روزی که بازنشسته شوید برای خودتان کار می کنید. شما ممکن است ظاهراً در دفتر کار شخص دیگری کار کنید، ولی به یاد داشته باشید که همواره در استخدام خودتان هستید. ناتوانی بسیاری از افراد در درک این واقعیت که در استخدام خود هستند و پیروی نکردن از آن در زندگی موجب پایین بودن سطح اعتماد به نفس، عملکرد ضعیف، نارضایی و شکست در زندگی کاریشان است. در مقام رئیس شرکت خودتان، عرصه خدماتتان را در بازار به بالاترین پیشنهاد باید در اولویت شما باشد و شما شخصاً مسئول تعیین و ایجاد طرح منحصر به فرد فروش در زندگی خود هستید. آنچه کاری است که شما بهتر از دیگران قادر به انجام آن هستید. شما از چه جهات استثنایی و متفاوت هستید؟ عرصه مزیت رقابتی شما کجاست؟ اگر می‌خواستید در 25 کلمه یا کمتر دلیل این را تشریح کنید که چرا کسی باید شما را استخدام کند و به شما حقوق و مقام بدهد و نه به کس دیگری، چه می‌گفتید؟ اگر لازم بود به چه نکاتی به عنوان عرصه برتری خود اشاره می‌کردید؟ به 3% برتر جامعه بپیوندید. بسیاری از افراد با این مقوله مشکل دارند. اما آیا اساساً چنین موضوعی برای شما مطرح است؟ واقعیت این است که با اندیشیدن راجع به این موضوع شما به سرعت به سمت 3% برتر شاغلان آمریکا حرکت می کنید. تنها 3% افراد برتر اجتماع این حس را دارند که در استخدام خود هستند و خودشان را مسئول کارهایشان می دانند. این عده محترمترین و ارزشمندترین کارکنان هر مؤسسه یا اعضای تشکیلاتی هستند. سوال نخست برای شما این است: امروز می توانم چه کاری را به خوبی انجام دهم؟ عرصه مزیت رقابتی من کجاست؟ برتری من در شغل فعلیم چیست؟ همه ما در قبال مطرح کردن این سوالات شخصی و پاسخ دادن به آنها چه از امروز و چه در طول زندگی کاری خود مسئول هستیم. هیچ کس دیگری برای ما این کار را نخواهد کرد.
سطح دانش و اطلاعات در تمامی زمینه‌ها هر 2-3 سال یک بار 2 برابر می شود. مهارت‌های شما با سرعتی باور نکردنی کهنه و منسوخ می شوند و آموختن مهارت‌های تازه برای بقا و موفقیت در عرصه رقابت‌ها برای ابقای شما الزامی است. برای بقای شما الزامی است. اگر دانش و آگاهی شما در زمینه کاریتان هر 2-3 سال یک بار دست کم 2 برابر نشود، به زودی کار خود را از دست خواهید داد و فرد دیگر جایگزین شما خواهد شد. آنچه تا امروز برای رسیدن به این نقطه به دست آورده اید، قطعاً برای پیشروی شما کافی نیست. همان گونه که عنوان کتاب پرفروش مارشال گلدسمیت میگوید آنچه شما را به اینجا رسانده است به آنجا نخواهد رساند. این حقیقتی انکار نشدنی و اجتناب ناپذیر در زندگی حرفه‌ای امروز است. آینده خود را طراحی کنید. پرسش بعدی شما این است: مزیت رقابتی من در رقابت چه میتواند باشد؟ از میان تمام زمینه‌هایی که میتوانم در آنها برتری و توفیق یابم و به سوی اهدافم حرکت کنم، کدام یک برترین توانایی من است؟ سؤال نهایی و شاید مهمترین سؤال در این زمینه این است که عرصه برتری رقابتی من چه باید باشد؟ اگر شما به واقع بتوانید به واسطه یکی از مهارت‌های خود در آینده به مزیت و برتری دست یابید، کدام یک میتواند شما را در زندگی حرفه‌ای به اوج موفقیت برساند؟ تصور کنید هیچ محدودیتی برای آنچه میتوانید بیاموزید و بر آن تسلط پیدا کنید وجود ندارد. برای تسریع پیشرفت در مسیر حرفه‌ایتان تسلط بر کدام مهارت در آینده نزدیک اهمیت خاص دارد؟